چرا خانم لیلا فروهر هیچگاه بچه دار نشدن؟ با اومدن انقلاب، با اینکه سالها توی ایران زندگی میکرد، چی شد که مجبور به مهاجرت شد و چه اتفاقایی در مسیر رسیدن به فرانسه برای لیلا فروهر خواننده دوست داشتنی ما رخ داد؟ قبل از شروع این ویدیوی جذاب، فراموش نکنید کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال کنید. لیلا فروهر متولد 4 اسفند ماه 1337 در اصفهان است. پدرش جهانگیر فروهر و مادرش فرنگیس فرهزادی. از 3 سالگی وارد عرصه تئاتر شد و 9 ساله بود که در فیلم سلطان قلب‌ها کنار فردین بازی کرد. بازی لیلا توی این فیلم اونقدر برای فردین دلنشین و جذاب بود که تولدش رو توی سندیکای هنرمندان گرفت. وقتی لیلا فروهر 14 ساله بود، خوانندگی رو به شکل حرفه‌ای یاد گرفت و خالق آثاری چون شمیم و دلم تنگ 2 پرنده هم شد. پدرش همیشه بهش میگفت دخترم لیلا فقط آواز بخون و کسی با بازیگری به جایی نمیرسه. توی نوجوانی در فیلمای میهمان، گل خشخاش و اضطراب بازی کرد. در آخرین روزهای سال 57 در نمایشنامه افریت ماچین همکاری کرد که توی اون کنار پدر و مادرش هم آواز خوند و هم بازی کرد. بعد از انقلاب به دادگاه احضار شد. تعهد داد که توی هیچ مکانی آواز و اجرایی نداشته باشه. پس تصمیم گرفت که بازیگری رو ادامه بده. بعد از چند تا بازی در تئاتر، چند نفر اومدن و گفتن لیلا نمیتونه تو تئاتر هم حضور داشته باشه. مجبور شد بازیگری رو هم کنار بذاره و رفت دیپلم آرایشگری و خیاطی گرفت و شروع به کار کرد. اما خانومایی که می اومدن بیشتر برای دیدن خودش می اومدن تا اینکه بخوان کار زیبایی انجام بدن. 12 ساعت توی روز کار میکرد ولی متاسفانه بازم جلوی کارشو گرفتن. به پدرش گفت من الان به عنوان آرایشگر کار میکنم ولی گفتن شما مجوز انجام هیچ کاری رو نداری. دیگه راهی جز مهاجرت واسش نموند. ولی پاسپورت نداشت و مجبور شد غیرقانونی از مرز ترکیه خارج بشه. تا رسید از اونجا به عنوان بهیار سوار ماشین شد و رفت تا کردستان ایران و بعد به کردستان ترکیه. 3 روز تو راه گرسنه بودن. رسیدن به روستایی که کک زیاد داشت. تمام تن و بدنشو کک زده بود. به وان ترکیه که رسیدن گفت غذا چی دارین؟ گفتن برنج و ماهیچه. لباس گرفت و بعد گذشت 8 سال دوباره بدون روسری اومد توی خیابون. و به خاطر حس آزادی که داشت خدا رو شکر کرد. بقیه مسیر از دل کوه‌ها رد می شد و اونقدر هوا سرد بود که تا 2 ماه سرما خورده بود و به شدت بدنش ضعیف شده بود. توی استانبول براش پاسپورت گرفتن و رفتن به سمت آلمان. لیلا تعریف میکنه پیرمردی اونجا بود که همش دلگرمی بهم میداد. میگفت نگران نباش، همه سالم و سلامت میرسیم. و بیان میکنه همش نگران بودم که نکنه منو برگردونن ایران و نمیدونستم چه بلایی قرار سرم بیاد. خیلی کم توی خیابونا می اومدم. میترسیدم کسی منو ببینه و دنبالم باشن. فقط به مادرم که توی فرانسه بود زنگ زدم و گفتم نگران نباش. من صحیح و سالم توی ترکیه‌ام. توی فرودگاه به سمت آلمان بودیم که همون پیرمرد گفت لیلا صورتت به شدت سرخ شده. آرامشتو حفظ کن. از قرمزی صورتت ممکنه لو بریم. خلاصه با استرس و اضطراب زیاد سوار هواپیما شدیم و رسیدیم آلمان. خانم لیلا فروهر گفتن توی آلمان 30 نفری بودیم. رفتیم اعلام پناهندگی بدیم که چند تا سرباز آلمانی و چند تا سگ اومدن سراغمون. همون لحظه من غش کردم و منو آوردن پیش دکتر ایرانی.
4 روز توی فرودگاه فرانکفورت بودم. یه گروه ایرانی اومدن و منو از مرز آلمان رد کردن و بردن فرانسه. خیلی ایرانی‌ها به من لطف داشتن. باورم نمیشد. رسیدم جلوی در خونه. وقتی مادرمو دیدم، افتادم روی زمین. مادرمم خوشحال فریاد میزد و میگفت خدا رو شکر که دخترمو به هم برگردوندی. مادرم و خواهر و برادرم درخواست پناهندگی به فرانسه دادن. گفتن چون دخترم خواننده بوده ما امنیت نداشتیم و الانم لیلا تو راه رسیدن به فرانسه است. فرانسویا وقتی فهمیدن من خوانندم و نوارا و اجراهای منو دیدن سریع پناهندگی دادن و حتی اقامت فرانسه رو هم گرفتیم. هنر واقعا برای فرانسویا خیلی ارزشمنده. خانم لیلا فروهر اینطور گفتن تنها ظلمی که در حق خودم کردم این بود که اونقدر مشغله کاری داشتم. بازیگر بودم، خواننده بودم و کار زیاد می کردم. وقت نداشتم بچه دار بشم. فکر می کنم باید یه لیلای دیگه به این دنیا می آوردم. یه موقع‌هایی فکر می کنم باید این کار رو انجام می دادم. البته خیلی دیرم ازدواج کردم و دیگه نمی شد که بچه‌ای داشته باشم. در تاریخ 29 مرداد 83 بود که با اسماعیل نبی ازدواج کردم. عاشقانه هم رو دوست داشتیم و مثل یه روح توی 2 بدن هستیم. عشق واقعی رو با اسی تجربه کردم و با هم به سمت کالیفرنیا نقل مکان کردیم. لیلا فروهر بیان میکنه پدر و مادرم سالها پیش از هم جدا شده بودن. مادرم ازدواج مجدد کرد و یه برادر ناتنی به اسم حمیدرضا دارم که البته مادرم از اون ازدواجم جدا شد. پدرم جهانگیر فروهر توی ایران موند و توی چند تا فیلم دیگم بازی کرد. سال 76 بود که فوت کرد و توی بهشت صحرا به خاک سپرده شد. بسیار ممنون و سپاسگزارم که با لایک کردن این ویدیو از کانال ما حمایت میکنید. میخوام بدونم با کدوم ترانه لیلا فروهر خاطره بیشتری دارید. لطفاً نظرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. اگه تا الان عضو کانال رمز و راز تاریخ نشدی، از پایین همین ویدیو کانال رو سابسکرایب کن و زنگوله کنارش هم بزن تا اولین نفری باشی که ویدیوهای جدید رو میبینی.